رئیس جماعت شهرک به نام شیرین شاه تیمور شهر خورخ رسول رجبوف، ما تمام ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان از واقعی که آفت طبیعی که در منطقه کولاب رخ داد آگاهی پیدا نمودیم و ما تیار هستیم که کمک اولیه خود را برای ساکنانی که از این آفت طبیعی ضرر دیدن کمک خود را رسانیم. ما با شما هستیم. ما ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان تصمیم گرفتیم که در همین شب تمام قوای خود را برای کمک به منطقه کولاب سفربر میکنیم. من همیشه کشور همچون یک جوان شهر خورخ از اون واقعهایی که امروز در شهر کولاب روی کار آمده است البته سخت اندوهگین هستیم و آن خساراتی که امروز یعنی سنه 11 می سال روان از بارشات باران بهست و سیلروی به وقوع آمده است. البته ما جوانان آماده هستیم که برای برطرف نمودن خسارات در پلوی مردم کولاب باشیم و مردم کولاب را باور میکنانیم که یعنی در یک جایگی و همدستی این خسارات را در مدت‌های کوتاه برطرف خواهیم نمود.